سلام. امروز می‌خوایم درباره یه موضوع جالب صحبت کنیم. چرا دیابتی‌ها به دارویی مثل متفورمین نیاز دارن و اینکه آیا سبزیجات خانوادگی چلیپایی مثل بروکلی و کلم میتونن نقش یک مینی متفورمین طبیعی رو ایفا کنن یا نه؟ اول بیایید بفهمیم دیابت نوع 2 چیه. در این بیماری بدن به انسولین مقاوم میشه، همون هورمونی که قند رو از خون به سلول‌ها میبره. نتیجه قند خون بالا میره و عوارضی مثل خستگی، مشکلات قلبی و حتی آسیب به کلیه‌ها پیش میاد. یکی از بزرگترین مشکلات در دیابت نوع 2 افزایش تولید گلوکوز توسط کبده. کبد مثل یک کارخانه تولید گلوکوزه. در حالت عادی وقتی قند خون پایین میاد، کبد گلوکوز میسازه تا انرژی تأمین کنه. به این میگن گلوکونئوژنز. در یک فرد سالم، انسولین بعد از غذا باید به کبد فرمان بده که دست از تولید گلوکوز جدید برداره. اما در دیابتی‌ها به دلیل مقاومت به انسولین کبدی این فرمان نادیده گرفته میشه. نتیجه در دیابت این کارخوله دیوونه میشه. کبد بیش از حد گلوکوز میسازه و آزاد میکنه، حتی وقتی که اصلاً نیازی نداره. این موضوع یکی از دلایل اصلی قند خون ناشتای بالا در دیابتی هاست. تصور کنید صبح بیدار میشید و قبل از خوردن چیزی قندتون بالاست. تقصیر کبده. متفورمین که خط اول درمان دیابت نوع دومه دقیقاً به همین نقطه حمله میکنه و مستقیماً تولید گلوکوز کبدی رو مهار میکنه. چطور؟ این دارو مسیر AMPK رو فعال میکنه. سپس بیان ژن‌های کلیدی گلوکونئوژنز مثل PECPK و G6Pase رو مهار میکنه. نتیجه اینه که کبد گلوکوز کمتری تولید و آزاد میکنه. به همین خاطره که متفورمین میتونه قند ناشتا رو به طور مؤثری کاهش بده. حالا برسیم به بروکلی و کلم و خانواده دوست داشتنی کروسیفرس ویجیتابلز. این گیاهان حاوی ترکیبی به نام سولفورافان هستند. سولفورافان مسیر NRTF2 رو فعال میکنه. باعث کاهش التهاب و استرس اکسیداتیو در کبد میشه و در نهایت درست مثل متفورمین بیان همون ژن‌های PECPK و G6Pase رو کم میکنه. یعنی نتیجه نهایی چیه؟ کاهش تولید گلوکوز در کبد. البته باید یک نکته مهم رو بدونیم. متفورمین اثر مستقیم، قوی و دارویی داره. سولفورافان و سبزیجات چلیپایی اثر طبیعی‌تر و معمولاً ملایم‌تری دارند. به بیان ساده میتونیم بگیم کلم و بروکلی مثل یک مینی متفورمین طبیعی عمل میکنند، نه به قدرت دارو، اما در مسیری مشابه. سولفورافان با دخالت در یک مسیر متابولیکی خاص در کبد به طور قابل توجهی تولید گلوکوز کبدی رو کاهش میده، درست مثل متفورمین. در واقع در مطالعات اولیه روی مدل‌های حیوانی و حتی برخی آزمایش‌های انسانی، عصاره غنی شده سولفورافان تونسته قند خون رو به خصوص در مراحل اولیه دیابت و پیش دیابت پایین بیاره. سبزیجات چلیپایی و سولفورافان موجود در اونها یک ابزار کمکی فوق‌العاده هستند. دوز سولفورافان موجود در یک وعده کلم یا بروکلی به اندازه یک قرص متفورمین قوی نیست و نمیتونه جایگزین آن بشه. اما این سبزیجات ابزار بی‌نظیری برای تقویت اثر دارو، کاهش مقاومت به انسولین و در کل حمایت از سلامت کبد هستند. به علاوه اونها سرشار از فیبر و مواد مغذی دیگری هستند که جذب قند را هم کند می‌کنند. پس اگر دیابت دارید یا میخواید پیشگیری کنید، بر علاوه دارو و توصیه پزشک، گنجاندن سبزیجات چلیپایی مثل بروکلی، کلم، گول کلم و جوونه بروکلی در رژیم غذایی میتونه به کبد شما کمک کنه که گلوکوز کمتری تولید کنه. شاید هیچگاه نتونن جایگزین متفورمین بشن، اما قطعاً میتونن یک همکار طبیعی برای کنترل بهتر قند خون باشن. و حالا سوال پایانی برای شما. آیا شما هم فکر میکنید بروکلی میتونه یک مینی متفورمین باشه؟ کامنتاتون رو بنویسید و فراموش نکنید که برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال را دنبال کنید.